بعضی وقتا فقط یه چرا کافیه تا همه چیز تغییر کنه. راستش وقتی این لوگو رو ساختم، همین تصویر سقراط با جام شوکران، حس کردم میتونه شروع خوبی برای کانال باشه. نه فقط به خاطر طراحی یا ظاهرش، بیشتر به خاطر چیزی که پشتشه: پرسشگری، شجاعت، وایستادن پای حقیقت. از همونجا برام روشن شد که اولین ویدیو باید درباره خودش باشه. اینجا تو ذهن دانا قرار نیست من بیام چیزی رو درس بدم، نه. اینجا بیشتر شبیه یه سفره که قراره با هم داشته باشیم. من دارم کشف میکنم، تو هم کنار من. هر بار میریم سراغ یه آدم بزرگ و از دل زندگیش یه مفهوم مهم رو در میاریم. و این سفرمون 4 مسیر داره: فلسفه و منطق، روانشناسی، سیاست و رشد فردی. تو هر ویدیو ممکنه من از کلمات انگلیسی هم استفاده کنم، ولی یا بلافاصله فارسیش رو میگم یا روی تصویر میاد براتون. هدف اینه که گوشمون با بعضی واژه‌ها آشنا بشه و شروع این سفر با سقراطه، یه آدم معمولی با صورت نچندان جذاب که با چند تا سوال ساده کل تاریخ فلسفه رو زیر و رو کرد. تو این ویدیو با هم میبینیم سقراط واقعا کی بود و چرا حداقل برای من خیلی مهمه. آتن اون زمان چه خبر بود؟ چرا پرسیدن برای سقراط از جواب گرفتن مهمتر بود؟ و چطور همین روش ساده شد پایه چیزی که امروز بهش میگیم تفکر انتقادی یا critical thinking، چیزی که هنوز تو علم، روانشناسی و حتی مدیریت پروژه ها زنده است. پس بریم اول یه نگاهی بندازیم به نقشه قرن 5 قبل از میلاد، ببینیم دنیا دور و بر سقراط چه خبر بوده. زن باز مسیر آزادیه، قرن 5 قبل از میلاد رو اگه بخوایم ببینیم، باید نقشه رو باز کنیم و چند تا نقطه مهم رو روش علامت بزنیم. تو یونان، آتن هنوز داغ بود. تازه از جنگ‌های سنگین با ایران بیرون اومده بودن و حسابی اعتماد به نفس داشتن. ماراتون و سالامیس براشون مثل اسم یه آهنگ حماسی بود که شبانه روز پخش میشد. همین پیروزی‌ها بهشون این توهم رو داده بود که ما بهترینیم. ولی خب زود شلوغ شد و 30 سال تموم با اسپارتا افتادن به جون هم تو جنگ‌های پلوپونزی. با همه این بلبشو، آتن یه شهر متحول کننده بود. توش تئاتر، دعوای سیاسی و از همه مهمتر بحث خیابونی بیداد میکرد. سقراط دقیقاً تو همین محیط عجیب بزرگ شد. شهری که مردمش باور داشتن جواب درست رو باید تو دهن همدیگه پیدا کرد، نه اینکه از یک کتاب مقدس یا یک پادشاه بگیرن. آتن یه جورای اولین شهر تاریخ بود که با پرسشگری نفس میکشید. از اون طرف تو سمت شرق، تو ایران هخامنشی، قضیه فرق میکرد. امپراتوری داریوش و خشایرشاه از رود نیل تا سند کشیده شده بود. اونا خودشون رو پلیس خوب دنیا میدیدن که باید نظم رو اجرا کنن. تو دین زرتشتی، جهان یه زمین بازی بین خیر و شر بود و شاه هم نماینده خدا روی زمین بود که طرف خیر رو میگرفت. و دقیقا همینجاست که حقیقت یه چیز مشخص و مقدس بود که از بالا دیکته میشد و جای بحث و شک نداشت. این تفاوت رو باید حسابی زیر ذره‌بین بذاریم. تو ایران حقیقت و قدرت میگفت. تو آتن یه مرد معمولی میتونست وسط بازار وایسه و بپرسه ببخشید عدالت دقیقاً چیه؟ و کل سیستم رو زیر سوال ببره. همین موقع هند درگیر یه حرکت عمیقاً روحی بود. نوشته‌هایی به اسم اوپانیشادها داشتن بحث روح و حقیقت نهایی رو شروع می‌کردن. تو همین گیرودار یه شاهزاده به اسم سیزار گوتاما از قصرش زد بیرون، همون که بعداً اسمش شد بودا. داشت پیام اصلیش رو پخش می‌کرد. میگفت زندگی یعنی رنج و تنها راه نجات نگاه کردن به درون خودته. انگار میگفت مشکل بیرونی نیست، تو مغز خودته. تو چین هم 2 دیدگاه گنده داشتن کلنجار میرفتن. کنفوسیوس میگفت نظم و احترام به بزرگتر حرف اول رو میزنه. جامعه عین یه خانواده است و همه باید جای خودشون رو بدونن. ولی لاوتسه میگفت سخت نگیر، با جریان طبیعت حرکت کن، نه علیهش. جفتشون دنبال این بودن که بگن چطوری خوب زندگی کنیم. بابلیا و مصریا هم داشتن کارهای خیلی خفنی میکردن. مثلا تو بابل ریاضیدانی مثل کیدینو حرکت سیاره رو با دقت بالا ثبت میکرد. تو مصر هم کاهنا ستاره ها رو دنبال میکردن تا آیین و سر و سامون بدن. ولی نکته مهم اینه که کار اونا علم تو خدمت پادشاه و مذهب بود. هدفشون این نبود که برن دنبال حقیقت محض.
برای همینم اسم خود دانشمندا کمتر از خود سنت‌ها تو تاریخ مونده بود. پس این بود نقشه جهان فکری تو قرن پنجم قبل از میلاد. همه جا پر شده بود از شاه‌ها، خدایان و قوانین سخت. ولی آتن توی این نقشه بزرگ یه نقطه عجیب بود. یه شهر پر از اعتماد به نفس که به خودش اجازه داده بود بگه حقیقت رو نه شاه میگه نه کاهن. حقیقت رو باید با بحث و پرسیدن پیدا کرد. حالا که دوربین رو زوم اوت کردیم و دیدیم دنیا اون موقع کجا وایساده بود، وقتش دوربین رو برگردونیم و عمیقاً زوم کنیم رو خود آتن. آتنی که سقراط توش بزرگ شد. از کجا شروع شد؟ قبل از اینکه این فیلسوف عجیب پا بذاره تو خیابونا، فضای فکری و سیاسی آتن دقیقاً چطور بود؟ بریم تو عمق تاریخ آتن قبل از سقراط. برای اینکه آتن اون موقع رو واقعاً تصور کنیم، بیاین یکم سادهش کنیم و به چش خودمون نگاش کنیم. قرن پنجم قبل از میلاد شهری به اسم آتن با حدود 300,000 نفر جمعیت. ولی این تمام ماجرا نیست. از این تعداد فقط یه گروه خیلی کوچیک، یعنی تقریباً 1/5 حساب می شدن. کیا؟ مردای آزاد بالای 20 سال که پدر و مادر آتنی داشتن. پس زنها، برده ها و خارجی ها اصلا حق رأی نداشتن و از این دایره تصمیم گیری بیرون بودن. حالا تصور کن این تعداد کم، یعنی حدود 6,000 نفر، هر چند وقت یه بار میرفتن روی یه تپه به اسم پونیکس. همه جمع میشدن. صدای فریادها، دستایی که بالا میره و یکی میاد وسط میدون شروع میکنه به حرف زدن درباره اینکه جنگ شروع بشه یا نشه، مالیات چقدر باشه یا چه قانونی تصویب بشه. این میشه همون دموکراسی مستقیم آتنی که اینقدر ازش حرف میزنیم. سیستمشون حتی از اینم عجیب تر بود. یه شورای 500 نفره داشتن که با قرعه انتخاب میشد. یعنی ممکنه امروز صبح کشاورز باشی، فردا با یه قرعه عضو شورا بشی و تو تصمیم گیری های بزرگ شهر نقش داشته باشی، یا امروز کفاش باشی، فردا قاضی بشی. این ساختار یه جور برابری می ساخت، ولی خب همزمان پر از تناقضم بود. از یه طرف همه شهروندان برابر بودن، از طرف دیگه 4/5 جمعیت اصلا شهروند نبودن. حالا تو همچین سیستمی چی از همه چی مهمتر بود؟ قدرت کلمات. اگه بلد بودی خوب حرف بزنی، میتونستی بقیه رو متقاعد کنی. میتونستی کاری کنی که رأی‌ها به سمت تو بیاد. سیاست یه بازی زبونی شده بود. برای همین بود که کلاس‌های سخنرانی اون زمان شبیه باشگاه‌های فن بیان یا دوره پرفورمنس شده بودن. پر از جوونایی که می‌خواستن آیندهشون رو بسازن و می‌خواستن تو سیاست و تجارت بدرخشن. اینجا بود که یه شغل جدید متولد شد. سوفسطایی‌ها یا سوفیستس. اینا معلمایی بودن که به بقیه یاد میدادن چطور با کلمات بازی کنن، چطور هر بحثی رو ببرن حتی اگه حق باشون نبود. بعضی از این سوفسطایی‌ها خیلی باهوش بودن. مثلا پروتاگوراس میگفت انسان معیار همه چیزه، یعنی حقیقت مطلق وجود نداره، همه چیز بستگی به آدم و شرایط داره. این حرف خیلی شبیه چیزیه که امروز ما تو سوشال مدیا زیاد میبینیم. این نظر منه پس درسته، یا حقیقت از نگاه من اینه، یا این منطق منه. یکی دیگه از سوفسطایی‌های معروف، گورگیاس، انقدر تو کلمات استاد بود که میگفت هیچ چیز وجود نداره، حتی اگه وجود داشته باشه نمیشه شناختش، حتی اگه بشه شناختش نمیشه به بقیه منتقلش کرد. حالا فکر کنید همچی آدمی بیاد به جوانای شهر آموزش بده. قدرت کلمات درسته که خوبه، ولی یه ترس بزرگ هم ایجاد کرد. آیا هر کسی که قانع کننده تره حتما حرف درستی میزنه یا فقط قوی تره؟ اینجا بود که مرز بین آموزش و فریبکاری شروع به تار شدن کرد. آتن قبل از سقراط پر از این صداها بود، پر از آدمایی که بهتر حرف میزدن و به خاطر همین قدرت رو توی دست داشتن. و درست همین فضا بود که زمین ساز ورود سقراط شد. کسی که اومد گفت بذار اول مطمئن شیم اصلا میفهمیم داریم درباره چی حرف میزنیم. کلمه سفسطه که امروز ما تو فارسی داریم مستقیم از همون سوفسطایی ها یا سوفیستا تو یونان باستان میاد. این کلمه از ریشه یونانی به اسم سوفیا میاد که به معنی خرد و دانش بوده. اولش معنی مثبتی داشته، یعنی آدم دانا. سوفسطایی یعنی آدم دانا. اما کم کم معنیش منفی شد، چون خیلی از این معلم ها به جای اینکه دنبال حقیقت باشن، با بازی با کلمات دنبال پیروزی تو بحث بودن. اینطوری بود که معلم خرد به مرور زمان تبدیل شد به اهل فریب. راستی سوفسطایی با صوفیی که بعدها اومدن هیچ ربطی به هم ندارن.
صوفی یعنی صوف یعنی پشم و به اونایی که میگفتن صوفی به خاطر لباسی بوده که میپوشیدن. حالا سوال اینه که این سوفسطایی ها دقیقاً چی یاد میدادن؟ اونها به شاگرداشون یاد میدادن چطور با مغالطه یه بحث رو ببرن. مغالطه یعنی یه اشتباه توی یه استدلال. حالا بیاین یه بازی کنیم. فرض کنین دارین توییتر، اینستاگرام یا یه گفتگوی سیاسی رو دنبال میکنین. ببینید آیا این سناریویی که براتون میگم آشنا هستن یا نه. اولین نوع مغلطه نوع حمله شخصی، حمله به شخصه یا ad hominem fallacy. جای اینکه به حرف طرف جواب بدی به خودش حمله میکنی. مثلا به جای اینکه بگی استدلالت اشتباهه میگی تو آدم بدی هستی پس حرفت هم اشتباهه. یه نمونه دیگهش میشه توسل به احساسات یا appeal to emotion. به جای اینکه دلیل منطقی بیاری ترس، ترحم یا هیجان رو وسط میکشی. مثلا یه نفر میخواد با بغض یا اشک رأی جمع کنه بدون اینکه برنامه راه حل مشخصی داشته باشه. یه نمونه دیگهش میشه شیب لغزنده یا slippery slope. میگه اگه اتفاق کوچیک بیفته حتما یه عالمه اتفاق بعد دیگه هم پشت سرش میاد. مثلا اگر امروز به بچه‌مون اجازه بدیم فلان کارو بکنه فردا معتاد میشه. یه نمونه دیگهش میشه تعمیم به کل یا hasty generalization. از یکی دو تا مثال یه حکم کلی و قطعی میدی. مثلا من یه نفر رو میشناسم که فلان کارو کرده بود و آدم بدی بود پس همه اون آدمای اون قسمت آدمای بدی هستن. اینا فقط چند تا نمونه بودن. این خطاها رو هر روز توی بحث‌های سیاسی، شبکه‌های اجتماعی یا حتی توی دعوای ساده خانوادگی می‌بینیم. سقراط دقیقاً اینجا متفاوت بود. اون دنبال این نبود که با مغالطه طرفش رو شکست بده. در واقع با سوال پرسیدن مغالطه‌ها رو آشکار می‌کرد. همین شد که روش سقراطی راهی شد برای رسیدن به تفکر انتقادی یا همون critical thinking، نه فقط بردن توی بحث. حالا که این چند تا رو شناختیم میخوام ازتون بپرسم کدومی که از این مغالطه ها رو بیشتر از همه توی بحث‌های آنلاین میبینین؟ اسمش رو توی کامنت ها لطفا برام بنویسین. اگه دوست داشتین میتونیم یه ویدیو کامل درباره‌شون بسازیم. سقراط حدود سال 470 قبل از میلاد تو آتن به دنیا اومد. پدرش سوفرونیسکوس که حالا خیلی هم از تلفظش مطمئن نیستم سنگ تراش بود و مادرش هم فانارته یه قابله بود. یعنی نه از خانواده اشرافی می اومد نه پشتوانه مالی بزرگی داشت. از نظر ظاهر با معیارهای یونانی خیلی فاصله داشت. یونانی‌ها مجسمه‌های بدن ورزیده و صورت‌های متناسب و الگو گرفتن، ولی سقراط یه بینی پهن داشت و چشای بیرون زده و یه شکم بزرگ که آریستوفان تو نمایشنامه‌های کمدی خودش بارها این ویژگی رو دست انداخته. با این حال همین ظاهر غیر قهرمانانه جلوی اثرگذاریشو نگرفت. زندگیش به طرز آگاهانه‌ای ساده بود. بیشتر وقتا پا به رهن راه میرفت. لباسای ساده میپوشید و هیچ وقت به دنبال جمع کردن ثروت نبود. این انتخاب تصادفی نبود. خودش میگفت فضیلت از ثروت نمیاد، بلکه اگر کسی فضیلت داشته باشه، ثروت واقعی از همون به دست میاد. برعکس سوفسطایی‌ها که آموزش رو شغل میدیدن و دستمزد میگرفتن. سقراط تاکید میکرد که هیچ وقت پولی برای گفتگوهاش نمیخواد. از نظر خانوادگی با زنی به نام زانتیپه، بازم اگه تلفظش اشتباه نگم، ازدواج کرد و چند تا فرزند داشتن. درباره شخصیت زانتیپه روایت‌های ضد و نقیضی وجود داره. بعضی منابع باستانی اون رو خیلی زنی سختگیر و پرخاشگر نشون دادن. بعضی‌ها معتقد بودن این تصویر بیشتر اغراق‌آمیز بوده تا شخصیت سقراط رو عجیب‌تر جلوه بدن. چیزی که مسلمه اینه که سقراط تا پایان عمرش کنار خانواده‌اش موند. بیشتر وقتش رو توی فضای عمومی آتن میگذروند. میدان شهر که اسمش آگورا بود اون زمان، یا ورزشگاه‌ها و کارگاه‌ها. اونجاها با سیاستمدارا، شاعرا، صنعتگرا و حتی رهگذرای عادی وارد گفتگو میشد. سقراط برخلاف سوفسطایی‌ها که بیشتر سخنرانی میکردن، سوال میپرسید. پرسشاش ظاهرا ساده بودن. عدالت چیه؟ شجاعت یعنی چی؟ فضیلت رو چطور تعریف میکنی؟ ولی وقتی طرف مقابل سعی میکرد جواب بده، خیلی زود تناقضاش آشکار میشد. یکی از چیزایی که جوانهای آتن رو جذب میکرد همین روش بود. سقراط با هیچ کس با تحقیر برخورد نمیکرد، اما با سوالهاش نشون میداد که دونسته های ما خیلی وقتا سطحی یا پر از تضادن. برای همین شاگردایی مثل افلاطون یا آلکیادس ساعتها پای صحبتاش میشستن. پس با اینکه سقراط نه قیافه قهرمانانه داشت، نه ثروت، نه مقام رسمی، تبدیل شد به کسی که فقط با طرح پرسش آرامش فکری آتن رو به چالش کشید. سقراط فقط یه پیرمرد پرحرف توی بازار نبود. سالها هم سرباز بود.
از اونایی که واقعا رفتن وسط خاک و خون. اولین بار اسمش توی یه نبرد بزرگ میاد. پوتیدایا، حدود سال 432 قبل از میلاد، وقتی تقریبا 38 سالش بود. اون موقع آتن و متحداش یه شهر شورشی رو محاصره کرده بودن. ماها طول کشید، زمستون سخت، غذا کم، همه خسته و گرسنه. ولی افلاطون میگه سقراط تو اون وضعیت یه جور عجیبی آروم بود. نه غر میزد، نه ترسید، نه فرار کرد. حتی یه بار شاگردش هم که اسمش آلکیادس بود و از وسط میدون بیرون کشید و نجات داد. آلکیادس همون شاگرد خوشچهره و بلند پرواز سقراط بود که اون موقع توی آتن یه جور تبدیل به یه جور ستاره شده بود. هم جذاب، هم باهوش، هم سیاستمدار. توی کتاب ضیافت افلاطون خودش تعریف میکنه که چطور سقراط وسط اون جهنم واقعی مثل یه کوه وایساده بود. چند سال بعد دوباره جنگ شد. این بار دلیوم، سال 424 قبل از میلاد که سقراط حدود 46 سالش بود. نبرد بد جور تموم شد. آتن شکست خورد و همه شروع کردن به فرار. ولی گزنفون می نویسه سقراط آروم و سنگین عقب نشینی کرد بدون هیچ ترسی. اونقدر خون سرد بود که دشمن حتی جرأت نمی‌کرد جلوش بیاد. آخرین بار هم حدود 48 سالگی، یعنی تقریبا 2 سال بعد از جنگ دوم، توی نبرد آمفیپولیس بود. این بار هم شکست. اما اون مثل همیشه موند، نه قهرمان نمایی، نه شعار، فقط انجام وظیفه. ولی اون شاگرد نجات یافته، آلکیادس، مسیر دیگه ای رفت. از شاگرد فیلسوف آروم تبدیل شد به یکی از پرحاشیه ترین سیاستمدارای آتن. توی جنگ پلوپونزی چند بار طرف عوض کرد. یه بار به اسپارتا پناه برد، یه بارم رفت دربار ایران. بعدها همین روابطش دردسر درست کرد برای سقراط. دشمناش میگفتن ببین شاگردش کیه، معلومه خودش فاسدشون کرده. و اینجا یه تضاد بزرگ به وجود میاد. آدمی که به جرم پرسیدن سوال اعدام شد، همونیه که وسط میدون جنگ با زره و سپر شجاعت واقعی رو نشون داد. سقراط میگفت شجاعت یعنی بدونی از چی باید بترسی و از چی نه. برای همین وقتی میپرسی شجاعت یعنی چی، این سوال فقط از ذهن یه فیلسوف نمیومد، از تجربه واقعی یه مرد بود که وسط نیزه و خون هنوز دنبال فهمیدن معنی شجاعت بود. حالا بریم سراغ بخش خفن ماجرا. سقراط کلا مثل سوفسطائی‌ها نبود که کلاس و این چیزا داشته باشه. پول نمیگرفت، شاگرد رسمی هم نداشت. و از همون اول میگفت من چیزی برای یاد دادن ندارم. تنها کاری که میکرد فقط یه چیز بود، سوال میپرسید. همین روشش بعداً اسم گرفت، النوخوس، یعنی از طریق پرسش یه چیزی رو امتحان کردن. این یه کلمه یونانیه. مدلش این بود که از طرف مقابلش یه تعریف میخواست. مثلا میگفت عدالت واقعاً چیه؟ یا شجاعت یعنی چی؟ بعد به جای اینکه خودش جواب بده، شروع میکرد به سوال بارون کردن طرف مقابل. هی سوال میپرسید تا طرف مجبور شه جوابش رو بازتر کنه، مثال بیاره یا عواقب حرفش رو ببینه. یهو طرف میدید اطلاعاتش شیکی و لغزنده شدن و چقدر شلوول استدلالایی که داره میاره. به این مرحله یونانی‌ها میگفتن آپوریا، یعنی جایی که مغزت هنگ میکنه و میرسی به بنبست دانایی. کلا این روش یه فرق با سوفسطائی‌ها داشت. اونا میخواستن فقط تو بحث پیروز بشن و مهم نبود حرفشون راسته یا دروغ. مهم این بود که مخاطب قانع بشه. ولی سقراط دنبال قانع کردن نبود. میخواست واقعا بفهمه اون مفهوم دقیقاً یعنی چی. برای همین فقط با پرسش جلو نمیرفت. پشت این کارش یه فلسفه گنده‌ای بود. سقراط بارها گفته بود من چیزی نمیدونم. این جمله که بهش میگن جهل سقراطی فقط یه فاز گرفتن نبود. واقعا باورش این بود که فرقش با بقیه اینه که اونا فکر میکردن میدونن، ولی اون حداقل میدونه که هیچی نمیدونه. حالا چطور میتونیم از این روش تو زندگی خودمون استفاده کنیم؟ این روش فقط یه تکنیک صحبت کردن نیست، یه ابزاره. دفعه بعدی که توی یه بحث مهم بودی، فقط این چند تا سوال رو از خودت بپرس. منظورت از این کلمه دقیقاً چیه؟ چه پیش‌فرضی پشت این حرفت هست؟ چه مدرکی داری؟ اگه خلاف این درست باشه چی میشه؟ نتیجه این حرفت چیه؟ کلا این روش سقراطی تو فلسفه نموند. یهو سر از روانشناسی و مدیریت در آورد. مثلا تو روانشناسی CBT یا هم Cognitive Behavioral Therapy بهش میگن Socratic Questioning، یعنی مدل سقراطی درمانگر سوال میکنه. درمانگر به جای اینکه بگه چرا اینقدر فکرت منفیه، میپرسه چه مدرکی داری یا کجای حرفت ایراد داره. تصور کن یه نفر این فکر رو داره که من توی هیچ چیزی خوب نیستم. به جای اینکه بپرسه چرا اینقدر به خودت بی‌اعتمادی،
با پرسشگری سقراط میپرسه چه مدرکی داری که نشون میده تو هیچ چیزی خوب نیستی. فقط با یه مثال فکر کن یه کاری که حتی یه بارم خوب انجامش داده باشی اون چی بوده؟ اگه دوستت این حرف رو به خودش میزد بهش چی میگفتی؟ بهترین و بدترین اتفاقی که ممکنه بیفته چیه؟ چقدر احتمال داره واقعا بدترینش اتفاق بیفته؟ از اون طرف تو مدیریت و کار تیمی هم روشی مثل 5 تا چرا یا 5 whys ما داریم که بهمون کمک میکنه ریشه دقیق مشکل رو ما پیدا بکنیم. دقیقا همین روش سقراطیه. به جای اینکه فقط دنبال یه راه حل سریع باشی، هی از خودت میپرسی چرا تا برسی به ریشه اصلی مشکل. تصور کن یه تیم سازنده بازی متوجه میشه که کاربرا از یه قابلیت جدید بازیشون استفاده نمیکنن. به جای اینکه فقط بگن خب باید اون قابلیت رو عوض بکنیم، با روش 5 چرا میپرسن چرا کاربرا از قابلیت جدیدمون استفاده نمیکنن؟ چون سخته و پیچیده است. چرا پیچیده است؟ چون آموزش درستی برای استفاده ازش نداریم. چرا آموزش درستی نداریم؟ چون تیم توسعه‌مون فکر می‌کرد کاربرا خودشون متوجه میشن. چرا فکر می‌کردن خودشون متوجه میشن؟ چون ما ازشون بازخورد نگرفتیم و فقط فرض کردیم. چرا بازخورد نگرفتیم؟ چون مهلت تحویل پروژه کم بود و وقتی برای تست نداشتیم. حالا ریشه اصلی مشخص شد. مشکل اصلی قابلیت نبوده، بلکه مشکل زمانبندی پروژه و کمبود تست با کاربرا بوده. با این روش از یه مشکل سطحی به ریشه واقعی میرسن. خلاصه روش سقراطی فقط یه تکنیک حرف زدن نیست، یه ابزاره که ما رو به تفکر انتقادی نزدیک میکنه، نه فقط برنده شدن تو بحث. حالا که ابزار پرسیدن رو شناختیم، بریم سراغ خود اندیشه سقراط. اینکه خودش چه تعریفی از فضیلت داشت و چرا باور داشت هیچ کس عمدن بدی نمیکنه. خب رسیدیم به یکی از عجیب ترین و بحث برانگیز ترین حرفای سقراط. این حرفی که اگه به کسی بگی شاید بهت بخنده. چی میگفت؟ هیچ کس عمدن کار بد نمیکنه. حالا شاید فکر کنی چی داره میگه؟ مگه میشه؟ پس این همه فساد و دروغ و بی‌عدالتی چیه؟ سقراط میگفت ریشه همه این کارهای بد فقط یه چیزه، نادانی. از نظر اون اگه کسی واقعا میفهمید که کاری اشتباهه و به خودش و بقیه آسیب میزنه، هیچ وقت انجامش نمیداد. یعنی وقتی یه آدم کار بدی میکنه، یا نمیفهمه اون کار چقدر بده، یا نمیدونه چطور میتونه کار درست رو انجام بده، پس اون کار نتیجه جهل و توهم داناییه، نه اینکه ذات اون آدم پلید باشه. این دیدگاه کل قضیه اخلاق رو عوض کرد. به جای اینکه آدما رو به خوب و بد تقسیم کنه، همه ما رو توی یه مسیر میدید، مسیر دونستن و آگاهی. هرچی دانایی بیشتر، فضیلت هم بیشتر. برای همین سقراط مطمئن بود آموزش و گفتگو میتونه آدما رو بهتر کنه. حالا فکر کنین این حرف سقراط چقدر خفنه. اگه گناه از نادانیه، پس راه حلش آموزشه. دقیقا مثل کاری که امروز بعضی از کشورها مثل نروژ، فنلاند توی زنداناشون میکنن. اونجا به جای اینکه فقط زندانی رو تنبیه کنن، تمرکزشون رو میذارن روی آموزش و مهارت. بهشون درس میدن، کار یاد میدن، چون میدونن اگه این آدما باسواد و توانمند بشن، دیگه به جرم و جنایت بر نمیگردن. یعنی در واقع دارن فلسفه سقراط رو توی دنیای واقعی اجرا میکنن. از فرهنگ سرزنش به فرهنگ فهم. خب این حرف برای زندانهای نروژ کاربرد داره، ولی برای خود ما چی؟ تو فرهنگ ما وقتی اتفاق بد میفته، اولین کاری که میکنیم اینه که دنبال مقصر میگردیم. تو خانواده، تو تیم کاری، تو اجتماع مدام این سوال تکرار میشه: تقصیر کی بود؟ و این سرزنش ها فقط به دعوا و دلخوری ختم میشه و هیچ مشکلی رو حل نمیکنه. سقراط یه نگاه دیگه داشت. به جای اینکه بگه تقصیر کی بود، میگفت کجای فهممون اشتباه بوده، کجای این داستان اشتباه فهمیدیم که باعث این خطا شد. این یه شیفت بزرگ و اساسی تو طرز فکره. تصور کن یه پروژه کاری شکست خورده. روش سنتی چی میگه؟ همون فرهنگ سرزنش میگه فلانی وظیفه‌شو درست انجام نداد، تقصیر اون بود. روش سقراطی چی میگه؟ فرهنگ فهم میگه ما چی رو نمیدونستیم که باعث شد پروژه‌مون شکست بخوره. چطور میتونیم اطلاعات و مهارت لازم رو به دست بیاریم که دیگه این اتفاق نیفته؟ سقراط میگفت بدیها از نادانی میان. پس به جای اینکه سرزنش بکنیم، باید دنبال راهی برای روشن شدن ذهن بگردیم. این نگاه به ما یاد میده که به جای اینکه با هم بجنگیم، دنبال فهم مشترک باشیم. مرز باریک بین فهم و توجیه.
حالا شاید با خودت بگی خیلی خوب، پس یعنی هیچ کس نباید جوابگوی کاراش باشه؟ نه، اصلا منظور سقراط این نبود. اون خودش برای دفاع از اصولش حاضر به مرگ شد. یعنی بر اساس همون قوانینی که اون موقع وجود داشت پای حرفاش وایساد و گفت مجازاتش اینه، اوکی حله. فلسفه‌اش هیچ وقت دنبال توجیه کارهای بد نیست. منظور سقراط این بود که حتی بدترین کارها هم از یه نادونی عمیق میان، نادونی که با یه اشتباه ساده فرق داره. برای مثال یه دیکتاتور رو تصور کن که میلیون ها نفر رو به کشتن میده. از دید ما اون ذاتاً یه آدم پلید بوده، اما سقراط میگفت اون فرد به خاطر یه خطای فاجعه بار تو درک حقیقت و یک توهم بزرگ فکر میکرده کارش درسته. اون به طور کامل از چیزی که واقعا خوب، عادلانه و درست بوده بی اطلاع بوده و یک دیدگاه کاملا منحرف از واقعیت رو داشته. پس ما با این فهم دنبال این نیستیم که بگیم اشکالی نداره، بلکه دنبال این هستیم که بفهمیم چطور یه ذهن به اون نتیجه وحشتناک رسیده و چطور میتونیم جلوی تکرار اون رو بگیریم. این نگاه به ما کمک میکنه که از تاریخ درس بگیریم و جلوی شکل‌گیری دوباره این نادانی رو بگیریم. خلاصه این که سقراط با این نگاه اخلاق رو از ترس و تنبیه کشون به سمت آگاهی و گفتگو. گفت تنها یک نیکی وجود داره، اونم دانشه، و تنها یک بدی، اونم نادانیه. و همین نگاه پایه تفکر خیلی از فیلسوفا و دانشمندای بعد از خودش شد. همه چیز به اینجا رسید که شهر آتن دیگه طاقت سقراط رو نداشت. مردی که سالها توی میدونای شهر وایساده بود و با سوالای پی در پی مردم رو به شک مینداخت. حالا به چشم خیلیا تبدیل شده بود به خطری برای نظم. سال 399 قبل از میلاد تو 70 سالگی سقراط رو کشوندن به دادگاه. اتهامش چی بود؟ فساد جوونا، بی‌اعتقادی به خدایان شهر. ولی پشت این کلمات یه سیاست تلختر خوابیده بود. آتن تازه جنگ پلوپونزی رو باخته بود. غرورش شکسته شده بود. دموکراسی زیر و رو شده بود و مردم دنبال مقصر میگشتن. و چه کسی راحت تر از فیلسوفی که عادت داشت همه چیز رو زیر سوال ببره. حالا من اینجا این نکته رو بهتون بگم. توی اون منطقه یه شهری بود به اسم دلف که یه معبدی داشت به اسم معبد آپولون. اسم اون خدایی که اونجا بود آپولون بود. یکی از کاهنای اون معبد گفته بود که از نظر خدای آپولون سقراط از داناترین هاست. و وقتی این به گوش سقراط رسیده بود، این باور رو بهش داده بود که یه رسالتی از خدای دلف یا همون آپولون بهش رسیده که باید این فضیلت رو پخش بکنه و این روش رو ادامه بده. حالا برگردیم به دادگاه. تصور کن دادگاهی با 500 شهروند آتنی به عنوان هیئت منصفه اونجا حضور دارن و سقراط در برابرشون وایساده. به جای اینکه مثل یه متهم برای بخشش التماس کنه، دوباره همون کار همیشگیشو میکنه. سوال میپرسه. میگه من فقط یه کار کردم. نشون دادم کسایی که ادعای دانایی دارن در واقع نمیدونن و این وظیفه‌ای بود که خدای دلفی به من سپرده بود. یادتونه دیگه، همون خدای معبد آپولون. برای خیلیا این دفاعیه مثل اعتراف بود. یعنی خودش تایید کرد که واقعا با باورهای رسمی آتن نمیخونه. وقتی ازش خواستن سکوت کنه یا آتن رو ترک کنه یا دست از پرسشگری برداره، جوابش روشن بود. زندگی بدون پرسش یا آزمودن ارزش زیستن نداره. An unexamined life is not worth of living. این جمله بعدها شد یکی از ماندگارترین شعارهای تاریخ فلسفه. رأی دادگاه نزدیک بود، ولی اکثریت اندکی حکم مرگ دادن. سقراط هنوز به جای گریه یا التماس با طنز جواب داد. به جای مرگ باید منو به خاطر خدمتی که به شهر کردم مثل قهرمانان المپیا یا المپیک امروزی سر سفره عمومی بشونی. همین لحن تند و بی‌پروا باعث شد رأی نهایی علیهش سنگین‌تر بشه. بعد نوبت به جام شوکران رسید. تصویری که افلاطون تو فایدون نوشته ازش. نوشته یکی از تراژیک‌ترین صحنه‌های فلسفه است. سقراط توی زندان نشسته، شاگرداش دورش جمع شدن، کریتون التماس میکنه که فرار کنه، راهی برای نجات هست، ولی سقراط میگه چطور منی که همه عمرم درباره عدالت حرف زدم، حالا برای نجات خودم قانون شهر رو زیر پا بذارم. وقتی جام شوکران رو به دستش دادن، خون سردانه جامو گرفت و نوشید. شاگردا گریه میکردن، ولی اون آخرین حرفاش رو با آرامش زد. گفت مرگ برای فیلسوف پایان نیست. راهیه به سوی ناشناخته‌ای که شاید حقیقت در اون روشن‌تر باشه. و بعد به آرومی دراز کشید و از دنیا رفت. این صحنه برای افلاطون همه چیز رو تغییر داد.
افلاطون که خودش اون موقع جوانی 28 ساله بود، دید استادش به خاطر پرسشگری و وفاداری به حقیقت جون داد و همین شد نقطه شروع فلسفه افلاطون. اینکه فلسفه فقط بازی فکری نیست، تعهد به حقیقت و آمادگی برای مرگ سقراط مثل یه زلزله بود. آتن یه مرد رو کش ولی یه اسطوره ساخت. از اون روز سقراط تبدیل شد به نماد پرسشگری شجاعانه، کسی که نشون داد اندیشیدن ممکنه هزینه داشته باشه، حتی بزرگترین هزینه جونت، ولی همون اندیشه ریشه تمدن غرب رو شکل داد. افلاطون و بعدش ارسطو همه از این فداکاری شروع کردن. مرگ سقراط پایان ماجرا نبود. اندیشه‌هاش از طریق نوشته‌های افلاطون و ارسطو موند و بعدها در مسیر ترجمه از یونانی به سریانی و بعد عربی وارد جهان اسلام شد. اسم سوکراتس هم به همین شکل تبدیل به سقراط شد. اما نکته مهم اینجاست. سقراطی که تو متون اسلامی دیدیم همون سقراط واقعی نبود. بیشتر یه تصویر بازسازی شده بود. فارابی وقتی از سقراط حرف میزد اونو معلم اخلاق معرفی میکرد تا ایده مدینه فاضله خودش رو تقویت کنه. ابن سینا هم بیشتر روی پرهیزکاری و تربیت تاکید داشت تا روی پرسشگری. غزالی تو نقد فلسفه بیرحم بود ولی سقراط رو استثنا میکرد چون اون رو شبیه یه عارف خداشناس جلوه میداد. سهروردی پا رو فراتر گذاشت و سقراط رو در کنار حکیمان الهی شرق مینشوند، کسی انگار با نور باطنی راهنمایی میشد. اما تو همه این روایت‌ها یه چیز غایب بود: روح پرسشگری سقراطی. سقراط واقعی کسی بود که همه باورهای پذیرفته شده رو به چالش میکشید، حتی خدایان رسمی شهرش رو، در حالی که تو سنت اسلامی پرسشگری بی پایان نه فقط تشویق نمیشه بلکه خیلی وقتا گناه یا کفر حساب میشه. پس میشه گفت سقراط تو جهان اسلام بیشتر مصادره شد تا ادامه پیدا کنه. بهش احترام گذاشتن اما نه به خاطر پرسشگریش، بلکه چون میشد تصویرش رو با باورهای دینی هماهنگ کرد. این نکته خودش یه درس مهمه. گاهی اندیشه وقتی وارد فرهنگ جدید میشه تغییر میکنه تا با اون فرهنگ سازگار بشه. ولی اگه قرار باشه به سقراط وفادار باشیم باید چیزی رو دنبال بکنیم که اون به خاطرش جون داد: آزادی در پرسیدن. سقراط مرد ولی راهش نمرد. وقتی اون زهر رو سر کشید فکر نمی‌کرد داره فقط برای خودش میمیره. در واقع اون لحظه انقلاب فکری که شروع کرده بود تازه داشت متولد میشد. شاگرداش به خصوص افلاطون حرفا و روشش رو ثبت کردن و به بقیه یاد دادن. این انقلاب فکری چی بود؟ Critical thinking، تفکر نقادانه. قبل از سقراط مردم اغلب به خاطر سنت‌ها، خرافات یا حرفای بزرگان یه چیزی رو قبول می‌کردن. تفکر نقادانه یه دعوت بود به اینکه دست از قبول کردن برداریم و شروع به سوال کردن کنیم. اینکه بدونیم پشت هر باور یه دلیل وجود داره و وظیفه ما اینه که اون دلیل رو پیدا کنیم و بررسیش کنیم. این تفکر پایه دنیای مدرن شد. از اون به بعد علم و فلسفه، حتی سیاست شروع به رشد عجیبی کردن. فکر کنید تموم کشفیات علمی از فیزیک گرفته تا پزشکی از همین سوالهای ساده شروع شده. چرا این اتفاق میفته؟ آیا میشه ثابتش کرد؟ اینجا بود که تفکر انتقادی یا نقادانه به ما اجازه داد از مغالطه ها فرار کنیم. سقراط با پرسشگری ابزارهای سوفسطایی ها رو از کار انداخت و به ما یاد داد چطور توی بحثا فریب نخوریم، خودمون رو بهتر بشناسیم. شعار اصلی سقراط خودت رو بشناس بود. با سوال پرسیدن از خودمون میفهمیم که چی واقعا میخوایم و چه باورهایی داریم. دنبال حقیقت باشیم نه پیروزی. سقراط به جای بردن تو بحث به دنبال کشف حقیقت بود. همین تفکر پایه فلسفه، علم و حتی اخلاق شد. سقراط اولین کسی بود که به مردم گفت برای زندگی درست و شاد باید از ذهنتون استفاده کنید. و این همون چیزیه که زندگی ما رو متحول کرده، حتی اگه اسمشو ندونیم. هر بار که به یه شایعه توی فضای مجازی شک میکنین، هر بار که به جای سرزنش دنبال ریشه یه مشکل میگردین، هر بار که از خودتون میپرسین من واقعا کیم، دارین راه سقراط رو ادامه میدین. پس داستان ما به اینجا ختم نمیشه، داستان ما تازه شروع میشه. چون شما حالا ابزارهای اون رو دارین. ابزارهای پرسشگری، تفکر نقادانه و جستجوی حقیقت. ابزارهایی که سقراط برای پیدا کردنشون جونش رو هم داد.
سقراط بیشتر از 2400 سال پیش میدونهای آتن رو راه میرفت و فقط یک کار میکرد: پرسیدن. هیچ کتابی ننوشت، هیچ فرمولی از خودش به جا نذاشت، هیچ مکتب رسمی نساخت. تنها چیزی که گذاشت یه روش بود: اینکه جرأت کنیم بپرسیم و نترسیم از اینکه جوابها فرو بریزن. برای من همین بخشش از همه مهمتره، چون توی جامعه‌ای مثل ما، جایی که خیلی وقتا پرسش ممنوعه، جایی که شک کردن میتونه برچسب بیدینی یا بی احترامی بخوره، یاد سقراط یعنی یادآوری اصل ساده: زندگی بدون پرسش یا آزمودن ارزش زیستن نداره. سقراط برای من یه اسطوره نیست به معنای دور و دست نیافتنی، بیشتر شبیه یه چراغه توی اتاق تاریک، چراغی که بهت نمیگه جواب چیه، فقط روشن میکنه تا خودت ببینی کجا وایسادی. وقتی به آتن نگاه میکنم میبینم یه شهر آزاد داشت، دموکراسی داشت، سخنور داشت، ولی تا وقتی کسی جرئت نکرد به خود تعریفا شک کنه هنوز یه چیزی کم بود. سقراط اومد و اون سوالها رو پرسید و به همین خاطر جونش رو از دست داد. برای من امروز سقراط یه دعوت شخصیه که توی کار، توی رابطه، توی سیاست و حتی توی زندگی روزمرم جرأت کنم بپرسم. نه برای اینکه جواب آماده پیدا کنم، بلکه برای اینکه مغالطه ها رو بشناسم و فریب نخورم. این همون دلیلیه که ذهن دانا رو ساختم. این کانال قرار نیست نسخه بده یا موعظه بکنه، قرار نیست بگه چه فکری درسته یا چه فکری غلطه. تنها هدف اینه که مثل سقراط با هم بپرسیم از کتاب‌ها، از تاریخ، از زندگی خودمون. و اگه قراره از سقراط فقط یک چیز یاد بگیریم، برای من اینه که پرسشگری خطر داره، ممکنه هزینه داشته باشه، ولی همون چیزیه که ما رو آزاد میکنه. اگه از این ویدیو خوشت اومد، سابسکرایب و لایک یادت نره. ولی مهمتر از همه، یه سوال واقعی از خودت بپرس. فقط یه دونه. تا ویدیوی بعد ذهنت رو باز نگه دار، چون ذهن باز مسیر آزادیه. مسیر